درکت میکنم. گاهی زندگی انقدر سخت میشه که ادامه دادن خودش یه شاهکاره. وقتی تمام وجودت فریاد میزنه دیگه بسه و تنها چیزی که میخوای رها کردن همه چیزه. اینجاست که قهرمانی تو آغاز میشه. برای یه روز بیشتر، برای یه نفس عمیق دیگه، برای یه قدم کوچیک دیگه. تو برای جنگیدن به دنیا نیومدی، تو برای پیروز شدن به دنیا اومدی. پس بلند شو، این فصل سختم میگذره و تو قوی تر از قبل به راهت ادامه میدی، چون تو از جنس مقاومت ساخته شدی.